تیتر اول امشب: خاموشی‌های گسترده در ایران در تابستانی گرم و خفه کننده. شرکت آب و فاضلاب ایران هم هشدار داده که 101 شهر در وضعیت قرمز تامین آب قرار گرفتند. داری اشتباه میزنیم. کشتی هدف گرفته در اقیانوس هند ارتباطی با اسرائیل نداشت. با ادامه پیشروی‌های طالبان، فعالیت کنسولگری‌های ایران و چند کشور دیگر در بلخ محدود شده و همه انسان‌ها برابر آفریده شدند با حقوقی غیر قابل انکار، از جمله حق آزادی، زندگی و جستجوی خوشبختی. 245 سال از استقلال آمریکا گذشت. چطور چند مستعمره دور افتاده به قدرتمندترین کشور جهان بدل شدند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. در اوج گرمای تیر ماه، مناطق گسترده‌ای از تهران و کرج و چند شهر دیگر ایران دیشب با ساعت‌ها قطعی برق و خاموشی اعلام نشده مواجه شدند. محمد حسن متولی زاده، مدیرعامل شرکت توانیر، وضعیت برق رو در یک ماه آینده اضطراری اعلام کرده و مسئولان از احتمال خاموشی‌های سراسری در کشور خبر میدن. همزمان شرکت آب و فاضلاب هم درباره وضعیت آب هشدار داده و گفته 101 شهر در وضعیت قرمز تامین آب قرار دارند. در طول برنامه به کمک تیمی از خبرنگاران و کارشناسان این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ دالغا خاتینوغلو، کارشناس انرژی از باکو. آقای خاتینوغلو، میخوام ازتون بپرسم که دقیقاً چه اتفاقی در ایران داره میفته، چون گزارش‌های مختلفی وجود داره، از بیت کوین بوده تا نبود سوخت کافی. چه دلیلی داره که اینقدر قطعی‌های برق گسترده شده در ایران؟ خب با سلام. به نظر من قطعی برق در ایران 4 تا علت عمده داره. مهمترینش این هست که سالانه به طور طبیعی 5% به مصرف برق ایران افزوده میشه و لذا به همین میزان هم بایستی تولید برق ایران افزایش پیدا بکنه. پارسال 4800 مگاوات بایستی به تولید برق ایران اضافه میشد، اما تنها 40% این امر محقق شد. سال قبل از اون تنها نیمی از اهداف محقق شد. لذا ما انتظار داشتیم که با قطعی گسترده برق در امسال یا سال آینده مواجه بشیم در ایران. دومین علت این هست که بر اساس آمارهای خود وزارت نیرو 10 تا 12% تولید برق ایران در پروسه انتقال و توزیع هدر میره، تلف میشه، از بین میره. طی یک دهه گذشته بایستی سالانه 2 میلیارد دلار سرمایه گذاری میشد تا جلوی اتلاف 40 تراوات ساعت برق در سال که 4 میلیارد دلار هست گرفته بشه، اما نشده. و سومین علت این هست که 12,000 مگاوات ظرفیت تولید برق ایران مربوط به نیروگاه‌های آبی میشه. الان خشکسالی هست، حتی نصف این تولید رو هم نیروگاه‌های آبی نمیتونه انجام بده. و نهایت این که به جای برق هسته‌ای بهتر بود ایران 300 روز آفتابی داره و به انرژی‌های پاک مثل انرژی خورشیدی و بادی و اینا توجه میکرد که نکرده. ممنونم از شما دالغا خاتینوغلو، کارشناس انرژی از باکو با ما. از ایران بریم به عراق. در عراق هم وضعیت برق چندان مناسب نیست و شهروندان این کشور در اعتراض به قطعی برق در مناطق مختلف دست به تظاهرات زدند. گفته شده تظاهر کننده ها در استان کربلا امروز در برابر اداره برق این استان تجمع کردند و بعد از خارج کردن کارمندان این اداره در ساختمون رو قفل کردن. همکارم ترسک صادقی از اربیل با ماست. ترسک، ایران میگیم هواش داغه، در عراق وضعیت بدتر هم هست. چه هست از تازه ترین وضعیت قطعی برق در عراق به ما بگو. خب نه تنها در کربلا، در اکثر شهرهای جنوبی عراق اعتراضات همچنان ادامه داره. 1 نفر تاکنون کشته شده، چندین نفر زخمی شدن. نیروهای امنیتی با خشونت با معترضان دارن رفتار میکنن، به طرف اونا گلوله شلیک کردند. بیشتر معترضان تلاش کردند که مقابل تأسیسات دولتی یا نیروگاه‌های برق تجمع بکنند، اما این اوضاع شامل اقلیم کردستان عراق نمیشه. در هر صورت در حال حاضر
دولت عراق با فشار بی سابقه روبرو هست. از یک طرف اینکه داعش داره به چیزی که مقامات عراقی میگن به دکل‌های برقی حمله میکنه، از طرف دیگه بدهی‌هایی که عراق داره به ایران و قطع برق از اونجا. و مسئله دیگه که مردم رو خشمگین کرده اینه که در این کشور الان جریان‌ها دارن بهره برداری سیاسی میکنن از این موضوع در آستانه انتخابات، ولی در هر صورت دولت داره توجیه میاره برای اینکه مثلا گفته که دارن تلاش میکنن به زمان نیاز دارن که اوضاع برق در این کشور رو بهتر بکنن. در هر حالت الان چیزی که از طرف مردم میبینیم خشمیه که و اینکه دولت هنوز نتونسته یک برنامه بهتری رو داشته باشه برای اینکه این بحرانی که الان اینجا ایجاد شده رو حل بکنه. تروسکه صادقی همکارم از اربیل عراق، ممنونم از تو. دیشب کشتی باربری تیندال در مسیر جده در عربستان سعودی به بندر جبل علی در امارات متحده عربی مورد حمله قرار گرفت. شبکه المیادین نزدیک به حزب الله لبنان این خبر رو منتشر کرده و اون رو یک کشتی اسرائیلی معرفی کرده بود، اما رسانه‌های اسرائیلی و آمریکایی از جمله نیویورک تایمز ساعاتی بعد اعلام کردند که این کشتی چند ماه قبل از سوی مالک اسرائیلی به شرکت دیگری که ربطی به اسرائیل نداره فروخته شده. نیویورک تایمز به نقل از یک مقام امنیتی اسرائیلی نوشته که به احتمال زیاد ایران مسئول حمله به این کشتی بوده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ماست. آقای ندیمی، حالا ایران که مسئولیت رو قبول نکرده، اینها فقط اتهام هست که اسرائیلی ها متوجه ایران کردن، ولی با فرض اینکه ایران یا حالا هر کشور دیگری پشت این ماجرا بوده باشه، چقدر عجیب به نظر میاد که تحقیقاتی در این حد نکرده باشن که بدونن که این کشتی دیگه در مالکیت یک شرکت یا نهاد اسرائیلی نیست. هویت یک کشتی تجاری رو چند عامل تعیین میکنه. یکی مالکیت کشتی، مالکیت بارشه، ملیت خدمه کشتی که معمولا قاطی هستش و پرچم اون کشتی که زیاد مهم نیست و شرکت اپراتور کشتی. این چند عامل در مجموع تعیین کننده هویت کشتی هست، ولی خب مسئله مالکیت کشتی و بار اون مهمتر از بقیه هستش. خب وقتی یک قرار میشه که به یک کشتی حمله بشه، معمولا باید تمام این موارد مشخص بشه و به خصوص دو نکته که عرض کردم و به دقت تعیین بشه تا اشتباهی از نظر پیامی که قراره با این حمله فرستاده بشه پیش نیاد. در این مورد به نظر میرسه که نیروی دریایی سپاه، اگر فرض حمله رو بگیریم که عامل حمله بوده، نتونسته این اطلاعات به دقت و به روز داشته باشه. اگر خاطرتون باشه 2 سال پیش بعد از حمله و سرنگونی هواپیما بدون سرنشین آمریکایی در تنگه هرمز، پرزیدنت ترامپ دستور داد که دیتابیس سپاه که اطلاعات مربوط به کشتی‌ها میشه در اون هست حمله سایبری بهش بشه. احتمالاً هنوز به طور کامل نیروی دریایی سپاه نتونسته ریکاور بشه و نتونسته که اطلاعات کشتی‌ها رو به روز داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، کارشناس مسائل دفاعی امنیتی از واشنگتن دی سی با ما. در زیر ذره بین امشب، آیا امکان کودتای ارتش در ایران وجود داره؟ اگر سپاه پاسداران بخواد در برابر کودتای ارتش ایستادگی کنه، آیا توان مقابله با ارتش رو داره؟ در یک جنگ فرضی بین ارتش و سپاه پاسداران برنده کیه؟ امشب در زیر ذره بین سپاه و ارتش رو با هم مقایسه می‌کنیم. شب 25 بهمن 1357 فقط چند روز بعد از پیروزی انقلاب اسلامی 4 افسر عالی رتبه ارتش شاهنشاهی به دستور خلخالی و با تایید روح الله خمینی بدون طی کردن روند قضایی تیرباران شدند. یکی از مهمترین دلایل این زنجیره اعدام‌ها ترس از کودتای ارتش بود. به خاطر ترس از کودتا، پاکسازی ارتش با دستور خمینی از ابتدای انقلاب شروع و سپاه پاسداران به عنوان نیروی نظامی موازی با ارتش و با هدف حفاظت از انقلاب اسلامی تشکیل شد. می‌بینید که در نشان سازمانی سپاه هم فقط عنوان انقلاب اسلامی هست و نامی از ایران وجود نداره. فرماندهان ارتش و سپاه هر دو با فرمان علی خامنه‌ای عزل و نصب میشن. اصل 150 قانون اساسی ایران میگه نقش اصلی سپاه نگهبانی از انقلاب و دستاوردهای اونه. وظیفه ارتش مطابق اصل 142 در قانون اساسی ایران پاسداری از استقلال و تمامیت ارضیه. بنابراین اگر ارتش لب مرز هاست، سپاه میتونه همه جا باشه. برآورد میشه سپاه 190,000 نیروی فعال داشته باشه و در مقابل ارتش حدود 420,000 نفر نیروی فعال داره، یعنی 230,000 نفر بیشتر.
آمار دقیقی برای مقایسه تسلیحات نظامی متعلق به سپاه و ارتش در دسترس نیست، اما با نگاهی به ساختار هر دو میشه دید که تسلیحاتی که دست سپاه نباید از ارتش کمتر باشه. این طرف قوای چهارگانه ارتش رو میبینید و طرف راست هم ساختار سازمانی سپاه. اگر کسی از بنده سوال بکنه که حالا شما از این بچه‌ها، از این فرزندان راضی هستید، خواهم گفت راضی که 100% راضیم. اما قانع نیستم. راضی هستم، خیلی قانع نیستم. این هم سهم سپاه و ارتش از بودجه کشوره. در بودجه سال 1400 سهم سپاه پاسداران 18,000 میلیارد تومان از سهم ارتش بیشتره. با مقایسه بین 2 سال میشه دید که درصد افزایش بودجه سپاه هم حدود 5% بیشتر بوده. البته سهم سپاه از بودجه کشور محدود به این عدد و رقم ها نیست. مثلا بعد از ترور قاسم سلیمانی 200 میلیون یورو از صندوق توسعه ملی فقط برای 2 ماه آخر سال 98 به نیروهای قدس سپاه تعلق گرفت. حالا اون سیاست‌های اصل 44 برای چی بود؟ برای این بود که ما اقتصاد رو به مردم واگذار کنیم، دولت دست بکشه. خب چیکار کردیم ما؟ یه دولت بی تفنگ بود، برداشتیم اونا رو دادیم به دولت با تفنگ. ولی شد اقتصاد؟ این شد خصوصی سازی؟ این درست شد؟ حالا اون دولت ازش میترسیدن، تازه تفنگ نداشت. حالا دادیم به یه دولتی که هم تفنگ داره، هم رسانه داره، همه چی داره. منظور حسن روحانی از دولت با تفنگ همون سپاه پاسداران و نقشش در اقتصاد ایرانه. گفته میشه سپاه از طریق مؤسساتی مثل خاتم الانبیا و بنیاد تعاون 1/3 اقتصاد ایران رو در دست داره. به طور مثال به گفته فرمانده خاتم الانبیا بدنه قرارگاه از 5000 شرکت خصوصی تشکیل میشه و گردش مالیش در سال 99 10,000 میلیارد تومان بوده. خب در مقایسه با سپاه ارتش تقریباً جایی در اقتصاد ایران نداره. شاید از همه اینها مهمتر نقش امنیتی سپاه درون و بیرون مرزهای کشوره و در حالی که وظیفه حفاظت اطلاعات ارتش درون سازمانیه، نقش سازمان‌های اطلاعاتی امنیتی سپاه از وزارت اطلاعات هم فراتر رفته و حالا سپاه به مهمترین نهاد امنیتی کشور تبدیل شده. سپاه پاسداران با تشکیل گردان‌های مثل عاشورا یا گشت‌های محله که هدف اصلیشون استخدام بسیجی، مقابله با جنگ نرم و سرکوب اعتراضات، فضای شهری رو کنترل می‌کنن. مثلا تعداد گردان‌های عاشورا در سال 1400 4200 عدد اعلام شده. یا مثلا قرارگاه سارالله که کنترل امنیت شهر تهران رو در دست داره و سرکوب دانشجویان تیر 78 و برخورد با معترضان انتخابات 88 به عهده این قرارگاه بود. این قرارگاه نیروهای لباس شخصی هم داره. البته اقشار 22 گانه بسیج رو هم باید به همه اینها اضافه کرد. نقش سپاه پاسداران در ایران رفته رفته بیشتر شده و حتی جای ارتش رو در بسیاری از جاها گرفته. برای نمونه میشه به واگذاری حفاظت هوایی از ارتش به سپاه در سال 63 نام برد یا در اختیار داشتن انحصاری موشک‌های زمین به زمین. برای سپاهی ها جایز نیست که وارد بشن به دسته‌بندی و اون طرفدار اون کیه، اون یکی طرفدار اون یکی. به شما چه ربط داره که در مجلس چه میگذرد؟ در امر انتخابات باز هم به من اطلاع دادن که بین سپاهی ها باز صحبت هست. با انتخابات در محل خودش دارد میشد، جریانی دارد. به سپاه چه کار دارد که اونام اختلاف پیدا کنند؟ برای سپاه جایز نیستیم، برای ارتش جایز نیستیم. با مقایسه حضور سپاه و ارتش در سیاست میشه دید که سایه سپاه بر سیاست هم در این سالها سنگین و سنگین تر شده. برای مثال تعداد پاسدارهای مجلس دهم 15 نفر بود. در مجلس 11 این تعداد نزدیک به 25 نفره. حدود 2/3 هیئت رئیسه مجلس هم مثل قالیبا، فرماندهان و اعضای سپاه و بسیج هستند. در مقایسه ارتش تقریبا از حوزه سیاست کنار گذاشته شده. شاید همین نفوذ بیش از اندازه یک نیروی نظامی در سیاسته که گهگاهی صدای ارتشیان دست نشانده جمهوری اسلامی رو هم درآورده، مثل مصاحبه انتقادی معاون هماهنگ کننده ارتش. یک کسی رو آوردن، اسمش یادم رفته، شاید این بچه‌ها بدونن. نشوندن گفتن که تا چند سال پیش آمریکایی‌ها و نیروهای فرامنطقه‌ای توی خلیج فارس تو آبهای
داخلی ما هم می اومدن، تو آبای سرزمین ما هم می اومدن و کسی جلودارشون نبود. من شخصا به عنوان یک کسی که درگیر این قضیه بودم خیلی بهم برخورد و این معلومه که یه چیزی پشت پرده است تو خود سیستم صدا و سیما. صحبت‌های انتقادی معاون هماهنگ کننده ارتش بود از نادیده گرفتن نقش ارتش در صدا و سیما، حضور سپاه در سیاست و موارد دیگه. البته این ویدیو و گزارش مصاحبه حبیب الله سیاری ساعتی بعد از پخش از سایت ایسنا حذف شد. از نفوذ گسترده سپاه در تار و پود کشور میشه حدس زد قدرت نظامی، اطلاعاتی، اقتصادی و سیاسی سپاه پاسداران بارها از ارتش بیشتره. اما کودتا یک عمل غیر قابل پیش بینیه که نتیجهش رو نمیشه با عدد و رقم حدس زد. خب همراه میشیم با علی آلفونه، نویسنده و پژوهشگر از واشنگتن دی سی. آقای آلفونه، کلا اصلا ساختار این شکلی که یک نهاد نظامی عملاً از ارتش رسمی کشور هم قوی تر باشه در جای دیگری از دنیا داریم؟ بله، در آمریکای جنوبی در دهه‌های 60 و 70 میلادی و همچنین در خاورمیانه در دهه 60 و اتفاقا همین قدرت نیروهای نظامی بودش که به کودتای نظامی منجر شد و در خود جمهوری اسلامی هم من اعتقاد دارم که به تدریج ما در واقع به یک حالتی رسیدیم که سپاه پاسداران نه فقط محافظ انقلاب و دستاوردهای اون بلکه حکومتگر بر خود جمهوری اسلامی و این روند پس از درگذشت آقای خامنه‌ای بدون شک تشدید خواهد شد. همین خیلی ها گمان میکنن که شاید احتمالی یک کودتا رو حتی فرضی توسط ارتش میتونه تقریبا منتفی بکنه. چقدر با این نظر موافقی؟ خب ببینید، میتونیم بگیم که هر نهاد نظامی پتانسیل شرکت در کودتا رو داره و حتی ممکن هستش که در رده‌های میانی افسران ارتش جمهوری اسلامی چنین تمایلی هم وجود داشته باشه. اگرچه تاکنون من چنین تمایلی رو از طریق رسانه‌های گروهی ندیدم، یعنی بروز داده نشده، ولی توانش رو من در ارتش جمهوری اسلامی نمیبینم به خاطر همین دلیلی که شما برشمردید، یعنی اینکه قدرت سپاه پاسداران و قوانینی که به سپاه پاسداران اجازه دخالت در سیاست‌ها و حتی عرصه فرهنگی و عرصه اقتصادی جمهوری اسلامی میده. این آقای روح الله خمینی هم که اظهارات ایشون رو پخش کردید، ایشون عالم بی‌عمله. از یک سو میگفتش که سپاه در سیاست دخالت نکنه، از دیگر سوی خود ایشون دستور میداد که سپاه پاسداران مخالفین جمهوری اسلامی و مخالفین شخص خودش رو سرکوب کنه. خب این یعنی در واقع دعوت به سیاست و به همین دلیل هم هستش که می‌بینیم که سپاه پاسداران این قدرتی داره که در جمهوری اسلامی که ما الان مشاهده می‌کنیم. ممنونم از شما علی آلفونه، نویسنده و پژوهشگر از واشنگتن دی سی با ما. دیروز 33مین سالگرد سرنگونی پرواز 655 ایران ایر بود. 12 تیر 1367 پرواز مسافربری شماره 655 ایران ایر بعد از توقف در بندرعباس به سمت دبی در حرکت بود که با شلیک موشک از یک ناو آمریکایی در ارتفاع 3500 متری بر فراز خلیج فارس سرنگون شد و همه 290 سرنشینش از جمله 46 مسافر غیر ایرانی و 66 کودک جان باختند. ماجرای پرواز 655 مثل همه کشمکش‌های ایران و آمریکا به انقلاب 57 برمیگرده. نزدیک به 2 سال بعد از انقلاب با حمله عراق به ایران جنگ بین این دو کشور شروع شد. اواخر این جنگ 8 ساله در سال 1367 تنش در تنگه هرمز بالا گرفته بود. در این دوره درگیری به کشتی‌های نفتکش و تجاری که در خلیج فارس بودن هم کشیده شده بود. ایالات متحده در پاسخ به حملاتی که به کشتی‌های تجاری منطقه میشد از کشورهای منطقه خواسته بود تا هواپیماهای غیر نظامی خودشون رو به کشتی‌های نیروی دریایی آمریکا معرفی کنند. یک شنبه 12 تیر ماه ناو جنگی وینسس آمریکا که از یک مأموریت اسکورت برمیگشت وارد منطقه شد و شروع به تبادل آتش با نیروهای ایرانی در خلیج فارس کرد. میون همین درگیری پرواز مسافربری ایران ایر با 27 دقیقه تأخیر ساعت 10:17 صبح به وقت ایران از فرودگاه بین‌المللی بندرعباس بلند میشه. آمریکا مدعی ساعت 10:24 صبح ناو وینسس هواپیمای ایرباس رو با جنگنده F-14 اشتباه میگیره و به دستور ناخدا ویلیام راجرز با 2 موشک زمین به هوا هدف قرار میده. یکی از موشک‌ها با ایرباس برخورد میکنه، هواپیما سرنگون میشه و همه 290 سرنشین کشته میشن.
کمیته سازمان هوانوردی غیرنظامی بین‌المللی در گزارشش اعلام کرد 7 دقیقه بعد از بلند شدن از فرودگاه بندرعباس که هم برای هواپیماهای نظامی و هم مسافربری استفاده میشد، کشتی‌های جنگی آمریکا چند هشدار به هواپیمای ایرانی فرستادند، اما خدمه ایرباس با این تصور که پیام‌ها خطاب به هواپیمای گشت ایرانی حاضر در منطقه است پاسخی ندادند. دولت آمریکا اعلام کرده که در این سانحه مرتکب اشتباه شده و ابراز تأسف هم کرده، اما مقامات ایران معتقدند که این کار برنامه‌ریزی شده و نشانه‌ای از ورود مستقیم آمریکا به جنگ با ایران بود. 2 ماه بعد از سرنگونی هواپیما و افزایش حملات شیمیایی عراق، ایران آتشبس سازمان ملل متحد را پذیرفت و جنگ تمام شد. ایالات متحده در سال 1375 در پی توافقی با دولت ایران در دیوان بین‌المللی دادگستری به بازماندگان 248 نفر ایرانی کشته شده در این حادثه بیش از 60 میلیون دلار غرامت پرداخت کرد. چندی پیش در اتاقی در کلاب هاوس محمد مهدی تندگویان، معاون وزارت ورزش و جوانان، مدعی شده بود رسانه‌های فارسی خارج از کشور برخلاف ماجرای سرنگون شدن هواپیمای اوکراینی توسط سپاه به ماجرای پرواز ایران ایر نمی‌پردازند. چرا آمریکایی‌ها هیچ نوع برخورد مشخصی که نکردن مدال شجاعت هم دادن؟ این چه نوع رفتاریه؟ در حالی که در کشور ما اون کسی که به حال این اتفاق رو انجام داده و خیلی عوامل دیگه هم ذخیر بوده برای این اتفاق، الان توی زندانه و پرونده‌اش هم در حال بررسی. خب اگه تازه به ما پیوستید، فرصتی داریم تا نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرهای برنامه تیتر اول امروز. خاموشی‌های گسترده در ایران در این تابستان گرم ادامه داره. شرکت آب و فاضلاب هم هشدار داده که 101 شهر در وضعیت قرمز تامین آب قرار گرفتن. یک کشتی باری هدف قرار گرفته در اقیانوس هند ارتباطی با اسرائیل نداشت. بعضی رسانه‌های اسرائیلی گفتن احتمالاً ایران به ظن اسرائیلی بودن این کشتی اون رو هدف قرار داده. با ادامه پیشروی‌های طالبان، فعالیت کنسولگری‌های ایران و چند کشور دیگر در بلخ محدود شده. و امروز 245مین سالگرد استقلال آمریکا و البته اولین سالگرد برنامه تیتر اوله. بریم به افغانستان. همزمان با پیشروی‌های طالبان در این کشور و سقوط چندین شهرستان در ولایت بلخ به دست طالبان، بعضی کشورها کنسولگری‌های خودشون رو در ولایت بلخ تعطیل کردن. ایران هم از جمله کشورهایی بوده که فعالیت کنسولگریش رو در این ولایت محدود کرده. گفته شده کارمندان کنسولگری هم به کابل منتقل شدن. محمد شفیق همدم، مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان، از واشنگتن دی سی با ماست. آقای همدم، اوضاع داره از دست دولت خارج میشه، اینطور نیست؟ درود سلام. با تاسف البته که اقدامات اخیری کشورهای دوست افغانستان به شمول ایران، ترکیه و دیگر کشورها که دیپلمات‌ها خود خارج کردن از بعض مناطق‌ها، هم حتی مثل اسرائیل که تقریبا سفارتشان تخلیه کردن، نشان دهنده بدتر شدن اوضاع افغانستان است. چه کار باید کرد؟ آیا نشانه‌ای وجود داره که علیرغم خروج نیروهای آمریکایی، نیروهای نظامی خود افغانستان بتونن مقابله بکنن یا دست کم به یک تعادلی برسن با طالبان؟ البته نیروهای داخلی خود افغانستان با تمام قوتی که دارند در مقابل طالبان مبارزه میکنند. با تاسف که اراده سیاسی و همچنان زعامت و مدیریت درست سیاسی به خاطر رهبری نیروهای امنیتی افغانستان وجود دارد. در ضمن کشورهای همسایه هم در این جنگ دخیل هستند، به شمول ایران و پاکستان. همیشه شما از پاکستان شنیدیم، اما باید فراموش نکنیم که ایران هم مستقیما در حمایت از طالبان دست دارد. طالبانی که البته برای نخستین بار در تاریخ افغانستان تمام دیپلمات‌های ایرانی در زمان اقتدارشان در مزار یا در ولایت بلخ همشون کشتن. با همون ترس ایران البته دیپلمات‌هایشان از مزار هم خارج کرد. اما ما شما می‌بینیم که حتی ملا منصور، رهبر درجه 1 طالبان، زمانی که از ایران برمیگشت مورد هدف نیروهای هوایی ایالات متحده آمریکا قرار گرفته، از بین رفت. و اکنون هم ما شما می‌بینیم که رابطه تنگاتنگ ایران و حمایتشان از طالبان در عرصه دیپلماسی و سیاسی و حتی نظامی البته مشکلاتی را به بار آورده که حتی امروز دامنگیر خود ایران هم شده. از این رو گفته میتونم که با تاسف که کشورهای منطقه و همسایه دسترسی و دستنیشان به خاطر حمایت از طالبان نه تنها جنگ داخل افغانستان ادامه میده، بلکه در انتها گفته میتونم که تهدید جدی به خودشان هم شده میتونه در آینده. ممنونم از شما محمد شفیق همدم، مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان، از واشنگتن دی سی با ما بود.
امروز 13 تیر ماه 4 ژوئیه یا جولای روز آزادی رواندا هم هست. تاریخ رواندا گره خورده به نسل‌کشی 27 سال پیش. در جریان این نسل‌کشی در طول 100 روز بیش از 800,000 نفر کشته شدند. رواندا کشوری کوچیک در آفریقای مرکزی که اکثر مردمش از قوم هوتو هستند، اما اقلیت قابل توجهی هم از توتسی‌ها در اون زندگی می‌کنند. خیلی از توتسی‌ها بعد از جنگ‌های داخلی به کشورهای همسایه پناه بردند و یک گروه شورشی رو سر و سامون داده بودند به اسم جبهه میهنی رواندا که مدتی هم با حکومت رواندا در جنگ بود تا اینکه بالاخره به توافق صلح رسیدند. اما داستان نسل‌کشی از اینجا شروع شد. 6 آوریل 1994 هواپیمای حامل رئیس جمهوری وقت رواندا که از قبیله هوتو بود با موشک سرنگون شد و همه سرنشینانش کشته شدند. هوتوها شورشی‌های توتسی رو مسئول این حمله می‌دونستند و شروع کردند به قتل عام توتسی‌ها. این کشتارها کاملا هدفمند و برنامه‌ریزی شده بود و هوتوها دقیقاً می‌دونستند کجاها باید قربانیان خودشون رو پیدا کنند. پیدا کردن توتسی‌ها البته کار چندان دشواری هم نبود. در اون زمان روی کارت‌های شناسایی افراد قومیتشون نوشته می‌شد. هوتوها شهر به شهر، خونه به خونه توتسی‌ها رو پیدا می‌کردند و اونها رو به هر وسیله از جمله با قمع و ساتور می‌کشتند. در این میون انبوهی از زنان توتسی هم مورد تجاوز قرار گرفتند یا به بردگی جنسی گرفته شدند. هوتوها حتی یه برنامه رادیویی راه انداخته بودند و اسامی کسانی رو که به نظرشون باید کشته می‌شدند اعلام می‌کردند. هوتوها به پناهندگان به کلیساها هم رحم نکردند. حدود 5000 مرد و زن و کودکی که به یک کلیسا در نزدیکی کیگالی پایتخت رواندا پناه برده بودند کشته شدند. این نسل‌کشی در حالی در جریان داشت که جامعه بین‌المللی در سکوت و انفعال فرو رفته بود. در همون دوره نیروهای حافظ صلح به سرعت از رواندا خارج شده بودند. فرانسه هم که در اون زمان نفوذ زیادی در رواندا داشت، به تازگی به خاطر کوتاهی کردن در جلوگیری از نسل‌کشی عذرخواهی کرده. بالاخره بعد از 100 روز قتل عام و کشته شدن بیش از 800,000 نفر، جبهه میهنی رواندا که حمایت ارتش اوگاندا رو هم داشت شروع به پیشروی در رواندا کرد و این نیروها 27 سال پیش در چنین روزی کیگالی پایتخت رواندا رو تصرف کردند. خیلی ها در دادگاه‌های محلی به اتهام دست داشتن در این نسل‌کشی محاکمه شدند. حدود 2 میلیون نفر هم آواره شدند و به جمهوری دموکراتیک کنگو فرار کردند. البته رهبران اصلی این نسل‌کشی بعداً در دادگاه کیفری بین‌المللی برای رواندا محاکمه شدند. پل کاگامه که در اون زمان رهبر شورشی‌ها بود از سال 2000 تا الان رئیس جمهوری روانداست. بیش از ربع قرن از این نسل‌کشی میگذره و رواندا سال‌هاست برنامه آشتی ملی رو به اجرا گذاشته و حتی ابراز مواضع قوم‌گرایانه در رواندا غیرقانونیه. اما سایه این نسل‌کشی همچنان روی سر مردم این کشور سنگینی میکنه. مردان و زنانی که یا در این جنایت دست داشتن یا قربانی و بازماندگان اون بودن حالا باید چشم در چشم هم زندگی کنن. مصاحبه‌ای داشتیم با هونوره گاترا، مدیر مرکز یادبود نسل‌کشی در رواندا. وضعیت در رواندا با گذشت 27 سال از نسل‌کشی توتسی‌ها بسیار بهبود پیدا کرده. رواندا مردم مقاومی داره. ما 27 سال پیش در مسیر مصالحه، اتحاد و بازسازی قدم گذاشتیم. نسل‌کشی ویرانی زیادی به بار میاره. هم زیرساخت‌ها رو نابود میکنه، هم باعث آسیب به بافت جامعه میشه. نمیتونم بگم زخم‌های ملت ما 100% التیام پیدا کرده. همونطور که گفتم این روندیه که باید به تدریج از یک نسل به نسل دیگه اون رو طی کنیم. اما وضعیتی که الان در اون هستیم خیلی امیدوار کننده است و این به ما نشون میده که آینده روشنه و ما میتونیم زخم‌های ناشی از نسل‌کشی، هم زخم‌های روحی هم جسمی رو التیام ببخشیم و کشور میتونه در مسیر صلح و بالندگی پیشرفت کنه. ما باید به پیشروی در این مسیر ادامه بدیم و به گذشتمون هم نگاه کنیم و ازش درس بگیریم و باید علیه اونهایی که نسل‌کشی رو انکار میکنن مبارزه کنیم تا آینده بهتری رو برای رواندا رقم بزنیم.
بعضی مخالفان جمهوری اسلامی به اون مالکش در پرونده‌های حساس میگن. این عنوان سفیر جدید جمهوری اسلامی در بریتانیا است که امروز وارد لندن شده، محسن بهاروند. بهاروند قبلا معاون حقوقی و بین‌المللی وزارت خارجه ایران بود و در جریان موضوعات حساسی مثل تبادل زندانیان بین ایران و آمریکا، پرونده انفجار مرکز همیاری اسرائیل و آرژانتین در بوئنوس آیرس و مذاکرات محرمانه بین ایران و آمریکا نقش داشته. بهاروند همینطور مسئول تیم جمهوری اسلامی در جریان مذاکرات با اوکراین درباره سرنگون کردن هواپیمای مسافربری اوکراین توسط سپاه پاسداران هم بوده. حسین علیزاده دیپلمات پیشین جمهوری اسلامی از لندن با ماست. آقای علیزاده، چه میدونیم در مورد کارنامه ایشون؟ بله، همونطور که گفتید آقای بهاروند در جایگاه معاون وزیر امور خارجه در امور حقوق بین الملل مسئولیت‌های مهمی رو داشته. پیشتر ایشون سفیر در آرژانتین بوده و پرونده آمیا رو در اون زمان در دست خودش داشت که به هر حال گفته شد به رئیس جمهور اون زمان آقای کارلوس منم رشوه داده شده بود تا این پرونده پوشش داده بشه. در پس دو تابعیتی‌ها هم ایشون فعالیت‌های عمده‌ای داشت، ولی من فکر می‌کنم دوران سفارتی که به ایشون اعطا شده رو بایستید حاصل دستمزد ایشون در لاپوشی پرونده اوکراینی که ساقط شد و تعداد 176 کشته بیگناه بر جا گذاشت بایستی این رو دستمزد آن دانست، وگرنه مسئله ایشون در شرایطی به سفارت انگلستان آمده که عملا سفارت ایران در انگلستان یک سفارت مرده است. شما جز فعالیت‌های بخش کنسولی کار دیگری انجام نمیشه. حتی سفیر آقای بعیدی نژاد در طول سالهایی که در اینجا سفیر بود شاید کمتر از تعداد انگشتان دست با رسانه‌های بین‌المللی در یک شهر بین‌المللی مصاحبه کرده. فکر نمی‌کنم آقای بهاروند هم ایشون فعالیت ویژه‌ای داشته باشه. در پایان دولت آقای روحانی یک دستمزدی به او پرداخت شده و ایشون به سفارت ایران در بریتانیا اشاره کرده. پایان دولت آقای روحانی یعنی فکر می‌کنید به انتخابات و پایان دولت آقای روحانی هم ربطی داره این داستان؟ نه، عملاً به هر حال در این دولت هر کسی دور و بر دولت بوده، تلاشی کرده برای اون دولت، خدماتی یعنی به هر حال در حول و حوش اهداف اون دولت کار کرده. معمولا این هستش که آخر سرش پاداشی دریافت میکنن. در وزارت خارجه به سفارت‌های اعزام میشن، از جمله سفارت در بریتانیا. اسم و عنوان بزرگی هستش کسی در کارنامه خودش داشته باشه که به عنوان سفیر در بریتانیا آمده، اما من اصلا تصور نمیکنم کارنامه درخشانی رو ایشون اینجا بخواد رقم بزنه، همچنان که آقای بعیدی نژاد هم هیچ گونه کارنامه درخشانی نداشته جز فعالیت کنسولی. شما ندید، نه کار فرهنگی، نه کار سیاسی، نه کار ورزشی، نه کار هنری، هیچی ندیدیم از سفارت ایران در بریتانیا. سالهای آتی هم در زیر نظر آقای بهاروند به همین شکل خواهد بود. ممنونم از شما. حسین علیزاده دیپلمات پیشین جمهوری اسلامی از لندن با ما. امروز 4 ژوئیه یا جولای روز استقلال آمریکاست. بیاین با هم یه نگاهی به تاریخچه این روز بندازیم و ببینیم چرا آمریکایی‌ها این روز به خصوص رو جشن می‌گیرن. با پایان جنگ فرانسوی‌ها با بومیان آمریکا در 1763 بریتانیا کنترل دارایی‌های فرانسه رو بر عهده گرفت، اما برای تامین هزینه‌های ارتش و جنگ‌ها مالیات‌های جدیدی برای ساکنان مستعمره‌نشین‌هاش در آمریکا وضع کرده بود که با مقاومت شدید اونها مواجه شد. با بالا گرفتن تنش‌ها 13 مستعمره‌نشین مختلف آمریکا نهایتاً اولین کنگره قاره‌ای رو در سپتامبر 1774 برگزار کردند و اولین گام رو برای شکل دادن به هویت ملی آمریکا برداشتند. اما بریتانیا هم به اعمال زور و تصویب قوانین سختگیرانه مثل بستن بندر بوستون ادامه داد تا اینکه نهایتاً در آوریل 1775 جنگی در گرفت که به جنگ استقلال آمریکا معروف شد. فرمانده 13 مستعمره آمریکا هم جورج واشنگتن بود. بالاخره بعد از چند سال جنگ و درگیری، کمیته 5 نفره‌ای متشکل از رهبرانی مثل توماس جفرسون پیشنویس اعلامیه استقلال آمریکا رو در سال 1776 به دومین کنگره قاره‌ای ارائه کردند و اعلامیه‌ای در روز 4 ژوئیه یعنی همین امروز مورد تایید قرار گرفت و رسما اعلام استقلال کردند.
البته سابقه حضور بریتانیایی‌ها در مستعمرات به سالها قبل برمیگرده. مثلا سابقه استقرار دائم انگلیسی‌ها در مستعمره ویرجینیا به سال 1607 در زمان ملکه الیزابت اول برمیگشت و اتفاقا به خاطر باکره بودن ملکه بود که اسم این مستعمره رو ویرجینیا گذاشته بودند. یک سال بعد از اعلام استقلال، کنگره آمریکا طرح پرچم رسمی برای ایالات متحده را هم تصویب کرد. پرچمی با 13 نوار قرمز و سفید در یک زمینه آبی که به نشانه 13 مستعمره تشکیل دهنده این کشور بود. با وجود اعلام استقلال آمریکا، بریتانیایی‌ها جنگ رو همچنان تا سال 1781 ادامه دادند و بالاخره در سال 1783 بود که با امضای معاهده پاریس کشور آمریکا رو به رسمیت شناختند. آمریکا از زمان اعلام استقلال تا الان به لحاظ جمعیت خیلی گسترش پیدا کرده. در اولین سرشماری که بعد از اعلام استقلال در دوره جورج واشنگتن در 1790 انجام شد، جمعیت این کشور نزدیک به 4 میلیون نفر بیشتر نبود و الان بنا به آخرین سرشماری سال 2020 جمعیت این کشور به حدود 332 میلیون نفر رسیده. به لحاظ وسعت هم که خب آمریکا دیگه فقط 13 ایالت نداره و الان از 50 ایالت تشکیل شده و بعد از روسیه و کانادا بزرگترین کشور دنیا به شمار میره. آمریکایی‌ها جشن استقلال کشورشون رو با برگزاری یک مراسم خاکسپاری نمادین برای جورج سوم پادشاه وقت بریتانیا آغاز کرده بودند تا مرگ استبداد رو جشن بگیرن و البته تولد آزادی رو که به نظر میرسه با گذشت 245 سال از استقلال آمریکا هنوز اهمیت زیادی برای مردم این کشور داره. چه کسی بهتر از آرش آرامش، حقوقدان کارشناس امنیت ملی و متخصص تاریخ و داستان‌های مربوط به پیشینه و فعل آمریکا. آقای آرامش، ایالات متحده آمریکا بالا بلندی زیاد داشته، تاریخش همیشه هم تاریخ روشنی نبوده، یعنی بردهداری داشته، جنگ‌های زیادی داشته، ولی چه چیزی هستش که آمریکا رو اینقدر متفاوت کرده که یا عاشقشن یا ازش متنفرن؟ خب من آمریکا رو به عنوان فقط یک کشور، یک خطه جغرافیایی نمیبینم. آمریکا رو به عنوان یک ایده هم میبینم. ایده‌ای که تاماس جفرسون، یک جوان 33 ساله، موقعی که اون مقاله به قول معروف استقلال رو نوشت، یا کسی مثل الکساندر همیلتون 21 ساله در زمان استقلال ایالات متحده، اینها اومدن ایالات متحده رو تشکیل دادن که یک کشوری بود برای امیدهای بسیاری. حتی در همون بدو تولد ایالات متحده هم مسئله بردهداری مسئله بود منحوس. خود جفرسون که بردهدار هم بود میگوید این یک ننگی است و یک گناه بزرگی است، ولی به خاطر مسائل اقتصادی و به خاطر اینکه مسائل سیاسی و ایالت‌های جنوبی بود نمیتونستن این قضیه رو حل بکنن. بیایم جلوتر. به نظر من ایالات متحده اون تولدی که داشت، اون 13 ایالت یا 13 کالونی مستعمره که در اون 13 خطوط مختلف نقش پرچم آمریکا نشون داده میشن، اولا خودش رو به عنوان 13 ایالت مستقل می‌دیدن. اگر شما تا حدوداً 100 سال بعد 1861 که جنگ داخلی شروع شد از یک امریکایی از ایالت مثلا ویرجینیا میپرسید کجایی هستم، نمیگفت من آمریکایی ام، میگفت من اهل ویرجینیام. همین الان هم مثلا تو آمریکا از اینکه بپرسی کجایی میگه تگزاسی ام، کالیفرنیا. درسته، ولی الان اون هویت ملی خیلی بیشتر نهادینه شده. اون موقع اینطور نبود. چند اتفاق بزرگ میفته که هویت ایالتی جای خودش رو میده به هویت ملی. یکی جنگ داخلی است 1861 تا 1865، یعنی کشور 1776 تأسیس شده، تقریبا 60 اندی سال بعد 80 اندی سال بعد جنگ داخلی است. این دولت فدرال و مرکزی قوی تر کرد. میایم جلوتر و بعد از اون هم دپرشن بزرگ، اون رکود اقتصادی سنگین در دهه 20 و 30 29 تا 37 38 و بعد از اون جنگ جهانی دوم و هرچه در قرن 20 جلوتر رفتیم اقتصاد متمرکز شد، ایالات متحده یک ابرقدرتی شد، دولت فدرال هم و اون هویت ملی هم به قول معروف و برای ما غیر آمریکایی‌ها در نقاط دیگر دنیا واقعا بعد از این قرن 20 و جنگ جهانی دوم هستش که اهمیت آمریکا پررنگ‌تر میشه. به گمان شما میدونم سوال شاید تئوریک و سختی باشه، ولی پدران بنیانگذار آمریکا فکر می‌کنید همین آمریکای بعد از جنگ جهانی دوم رو همچنان همون ایده اولیه خودشون میدیدن یا نه؟ نه، اصلا همچین تصوری نداشتن. شما دارید در مورد کشوری صحبت می‌کنید اون موقعی که آقای جان ادمز سخنور انقلاب و از ماساچوست یعنی از شمال و تاماس جفرسون قلم انقلاب از ایالت ویرجینیا از جنوب تا اینا به فیلادلفیا این وسط برسن باید 4-5 روز سوار اسب و گاری می‌شدن میرسیدن اونجا. نه، یا یک تحولات صنعتی و تحولات اطلاعاتی و مخابراتی، اینها یک تصوری از ابرقدرت شدن نداشتن. میگفتن sovereign power، یک قدرت مستقل،
یک قدرت به قول معروف قابل احترام. اون قضیه ساورن هم در انگلیسی خیلی سخت ترجمه کرده میشه، اما به عنوان یک گلوبال، یک حکومت، یک قدرت بین‌المللی نبود. بالاخره این کشور کشوری است تازه تولد اما تبلور پیدا کرد. ولی این رو باید بهش در نظر داشته باشیم. قانون اساسی که نوشته شد 1700 و مزد میخوام بودن 7 سال بعد از انقلاب و بعد از اونم اون 10 متمم اول و 27 متمم اندی که به اون اضافه شد، این کشور رو قادر کرد که ابرقدرت بشه. اگر یک قانون اساسی بسیار دست و پابسته می نوشتن، اگر آزادی‌های فردی، آزادی‌های اجتماعی، حقوق مدنی در اون رعایت نمی‌شد، خب نه تنها قدرت حکومت بزرگتر می‌شد، باز اون طرف هم سرکوب رو میتونست انجام بده. شما در نظر داشته باشید انقلاب میشه، یک جوان 20 اندی میشه مثلا فرماندار فلان شهر کشتار میکنه. انقلاب میشه یک جوان 19 ساله یا 20 ساله رو میذارن فرماندار فلان تیپ و پادگان در فلان شهر، بلد نیست کاری بکنه. شما ولی یک گروهی داشتین، رئیس کانتیننتال کانگرس، کنگره آقای هنکاک 39 ساله بوده. پیرترین اینها آقای فرانکلین بود که 70 ساله بوده و این پدر اینها بوده به قول معروف. یک صحبت خیلی جالبی داره آقای فرانکلین، میگه من یک متطرفم، یک اکستریمیستم، به قول معروف یک افراطیگرام. میگن افراطی در چی است؟ میگه در تعادل، در اعتدال من افراطیگرم. و به خاطر این وزنه آتش تند ادمز و جفرسون رو خلاف آقای راتلج 26 ساله از ایالت ساوت کارولاینا، کارولاینا جنوبی، مخالف استقلال بودن، میگفتن خونریزی میشه و تونست آخر سر اینها رو یک بالانس به وجود بیاره و گفت استقلال با رأی اکثریت نمیشه، هر 13 مستعمره باید استقلال رو قبول بکنن، که آخر سر حتی همقطار خودش آقای دیکرسون که اون هم از ایالت پنسیلوانیا بود و اون شدیداً هم مخالف بود، ولی موقعی که رأی به پنسیلوانیا رسید آقای دیکرسون گفت من نمیام چون نمیتونم رأی بدم. آقای فرانکلین رو فرستادشون، رأی دادن، هر 13 کلونی به قول معروف رأی دادن برای استقلال. 2 جولای البته این تصویب شد. 4 جولای اومد کنگره در خاطرات آقای ادمز به زنش ابیگیل میگه 2 جولای رو همه به قول معروف شادی خواهند کرد، یک روز تاریخی است، ولی 4 جولای اعلام شد و به قول خانم کاندلیزا رایس در کلاس‌های درسش میگفت کشوری رو من دوست دارم درش باشم که در روز استقلالش تانک و توپ و زره تو خیابون نمیاره، مردم جمع میشن هات داگ میخورن. نمی‌دونم هم هست برای شما که چون گفتیم 13 تا کلونی، اگه بهش اینوری هم بچرخید قشنگ دوربینم ببینه شما رو. بی‌طرفی ما رو زیر سوال، بی‌طرفی دیگه حالا من دیگه آوردم دیگه، این بی‌طرفی رو حالا زیر سوال خدمت شما. ممنونم از شما. آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی و حقوقدان، اینجا در استودیو با ما در این روز استقلال آمریکا که خب 1 سالی هم از اولین روزی که با برنامه تیتر اول به خونه شما اومدیم. در این 1 سال خبرهای مهمی رو با هم مرور کردیم، موضوعات مختلفی رو زیر ذره‌بین بردیم و گزارش‌های اختصاصی و تحقیقی زیادی داشتیم، از پوشش واکنش‌ها به پخش گردهمای مجاهدین در ایران اینترنشنال تا ماجرای ربودن جمشید شارمه، تا جنبش منهم در ایران، تا انتخابات آمریکا، تا فایل صوتی ظریف و صدها خبر دیگه. قول داده بودیم که منصف باشیم و دقیق و بدون تکلف. قضاوتش با شماست، ولی واقعا سعیمون رو کردیم و همچنان هم خواهیم کرد. تا فردا، بدرود.